اینجا ساحل سرخه، کلا معدن خاک سرخه. معدن الان سالهایی است که تعطیله. الان اینجا ثبت گردشگری شده، ثبت جهانی شده دیگه. برداشت این خاک هم دیگه ممنوع کردن. اینجا دره مجسمه هاست، یکی از قشنگترین جاهای هرمزه. اینجا شکل صخره ها، شکل کوه ها در اثر فرسایش اینجا کلا به شکل‌های مختلف در اومده.